خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. با یکی دیگر از ویدیوهای دوره آموزشی دکتر مالی در خدمت شما نازنینان هستیم. خدمت محمد نازنینم. به نمایندگی از شما عزیزان سوالات فلسفی شما نازنینان رو دسته‌بندی کردیم. میخوایم در این ویدیوی زیبا پاسخ بدیم. دانش شما، شم اقتصادی شما افزایش پیدا کنه، راهگشایی برای موفقیت‌های مالی بیشتر باشه. محمد عزیزم سلام، در خدمت هستیم برادر. سلامت باشید. خوشحالم در خدمتتونم مجدد. عزیز دل منی. دکتر جان، این هفته خیلی در خصوص تورم سواله. خب سوالی که اول می‌خوایم مطرح بکنیم اینه که اولی توضیح بدید که کلا تورم چیه و چجوری به وجود میاد. محمد جان، تورم تفاوت تعادل بین نقدینگی و حجم کالاست. فرض کن که در حال حاضر توی این اتاق دو تا دونه خودنویس وجود داره. همین دوتاست. دو تا خودنویس وجود داره. 2000 تومان هم پول وجود داره. کل اقتصاد هم همین دوتاست. خب قیمت هر خودنویس میشه 1000 تومان. به فرض اینکه جفتش یک کیفیت و یک شرایط یکسان داشته باشه. الان این دوتا با هم متفاوت. مثلا این میشه 1200 میشه 800. خیلی خوب. الان وقتی که پول چاپ بشه یهو بشه 4000 تومان تو این اتاق و خودنویسا زیاد نشه، قیمت هر خودنویس میشه 2000 تومان. به این میگن تورم. یعنی رشد نقدینگی بیشتر از رشد کالا. تعادل نقدینگی و کالا وقتی به هم میریزه که نقدینگی سرعت رشدش بیشتر از کالا میشه، بهش میگن تورم. حالا پوله از کجا اومد 2000 تومان؟ از بانک ها اومد. ما در اقتصاد یه سری بانک داریم. بانک وظیفه‌اش چیه؟ بانک وظیفه‌اش این هستش که شما میری اونجا درخواست وام میدی. وامی که بانک به حساب شما میریزه دکمه اینتر رو میزنه، پول چاپ میکنه. پول الکترونیکی چاپ میکنه. یعنی یکی از اهداف بانک اینه که در اقتصاد دو تا خودنویس وجود داره، 2000 تومانه. میاد 2000 تومان پول چاپ میکنه، میده دست تولید کننده. میگه آقای تولید کننده تو این 2000 تومانه بگیر، 2200 تومان باید به من 5 ساله پس بدی. تو این 5 سال برو ازش استفاده کن، تولید رو زیاد کن. تولید کننده میاد چیکار میکنه؟ 2 تا دیگه خودنویس تولید میکنه. تعداد خودنویسا تو اتاق میشه 4 تا. حجم پولم 2000 تومان بود، شد 4000 تومان. بعد در انتها که این اصل و بهره وام پرداخت میشه 1800 تومان. یعنی تو این اتاق 1800 تومان پول هست و 4 تا خودنویس هست. هر خودنویس ما بشه 450 تومان. یعنی اقتصاد اگه سالم کار بکنه، سازوکار وامدهی و پرداخت وام درست انجام بشه، شما شاهد تورم منفی هستی. که الان 2 تا کشور تو دنیا قبل از کووید 19 شرایط داشت. یکی ژاپن بود، یکی سوئیس بود. برای همین بیرون گفتن ریزرو کارنسی، اینا ارز امن بودن. اینقدر که سازوکار نظام بانکداریشون درست بود. حالا سوئیس امنیت بانکداریش هم زیاد کرد، ولی ژاپن نه، سازوکار اقتصادی درست رو رعایت کرد. حالا میان چیکار میکنن؟ میان هی تعادل ایجاد میکنن، چون دائم بر حسب گذر زمان تعداد جمعیت داره افزایش پیدا میکنه، نیاز به خودنویس هی داره بیشتر میشه. یه جمعیت ما داریم اینجا، یه خودنویس داریم، یه حجم پول داریم. اینو هی میان بالانس میکنن. حجم پولی که میاد با حجم کالاها یکی بشه تا تورم زیر 5%، 3%، 4%، بالای 2% باشه. حالا چرا؟ چون وقتی تورم 2% باشه، یکی این که تورم منفی آسیب میزنه. حالا چرا؟ چون تولید کننده هر دفعه که تولید میکنه تعداد کالا رو داره بیشتر میکنه، قیمت کالا میاد پایین، به ضررش. انگیزه تولید کننده کم میشه تو تورم منفی. تورم صفر هم باز انگیزه ایجاد نمیکنه تولید زیاد بکنه. ولی تورم 2% ایدئاله، یعنی میگن ایدئال اینفلیشن 2%. چرا؟ نه به مصرف کننده فشار میاره که هر دفعه میخواد خرید بکنه قدرت خریدش کم بشه، نه به نه انگیزه تولید کننده رو میگیره که وقتی میخواد تولید بکنه میگه 2% گرونتر میفروشم. در نتیجه تمام اقتصادهای دنیا در پی این هستن که یه حجم نرمالی رشد بیشتر نقدینگی نسبت به کالا رو رعایت بکنن که این تورم 2% باشه، انگیزه تولید کننده پیرامون تولید بیشتر حفظ شه و با سیاست‌های مالی و پولی بانک‌های مرکزی این 2% بالاتر نقدینگی حفظ بشه. حالا در جامعه‌ای که
حجم نقدینگی هر سال 50% داره افزایش پیدا میکنه و در مقابلش کالا افزایش پیدا نمیکنه با این شدت، تورم میشه 50%. یعنی هر کالایی که تو این اقتصاد وجود داره نقدینگی حجمش زیاد شده. این حجم نقدینگی بخواد تلمبار بشه روی این کالاها، قیمت همه‌شو 50% میبره بالا. حالا اگر موقتی مثلا خودرو گرون شده، مسکن گرون نشده، این موقتیه. نمیتونی بگی مسکن مرد تمام شد. کسی نمیمیره، تموم نمیشه. هر چیزی که تو این اتاق هست این حجم پول هست، این حجم پوله میاد روش سوار میشه. اگر مثلا تو مسکن اثر تورمی رو شما نمیبینی، تو یه کالای دیگه داری حباب قیمتیشو میبینی. مثلا میبینی دلار حباب گرفته، طلا حباب گرفته، چون پوله نیومده پخش بشه رو همه کالاها، رو مسکن نرفته، بیشتر اومده رو دلار طلا. این حباب گرفته، این الان حباب منفی، این حباب مثبت. خب این موقتی دیگه، این دوباره رو همش پخش میشه. یا میبینی یه کالا به تبع تصمیماتی که گرفته میشه یک مرتبه حباب مثبت میگیره، یک مرتبه حباب منفی میگیره. مثلا بازار بورس ما حباب منفی گرفته بود، یعنی حجم نقدینگی زیاد شده بود، سهام ارزون میشد. تورم بود، سهام ارزون میشد. خب این عدم، این بهش میگن فاندامنتال دایورجنس، این واگرایی بنیادی موقتیه. کسی اینا رو بتونه شناسایی بکنه و فرصت بدونه، میتونه جون خودش رو تو شرایط 50% نجات بده. کسی که بیاد بفهمه که آقا این تورم 50% رو کدوم کالا اعمال شده، رو کدوم نشده، اونی که نشده رو بره بخره، صبوری بکنه تا اثر نقدینگی رو ببینه. اون آدم میتونه خودش رو در مقابل تورم حفظ بکنه یا نگه داره یا از پس تورم بر بیاد. این یه هنر یک تحلیلگر و معامله‌گره که شما بتونی ارزیابی بکنی بین بازارهای اقتصادی، بین دارایی‌هایی که وجود داره توی اقتصاد و نقدینگی و تورم، و ببینی کدومه که از این دارایی زیر ارزش گذاری شده. سرمایه گذاری بکنی، صبوری بکنی، نتیجهشو بگیری. حالا چرا وقتی تورم 50% افزار گسیخته است، خیلی رقم بالاییه. آمار مواد تورم 52% که الان برای آذر ماه اومده که دوباره ماهانه تقریبا 5% خیلی بالاست. 5% ضرب در 12 یعنی سال 60-65% انتظار تورمی داره میاره بعد سال دیگه. توی همچین شرایط پرتلاطمی یه لگ زمانی اتفاق میفته تا آثار تورم رو همه دارایی‌ها بیاد. مثلا اقتصاد انقدر ساده نیستش که شما بگی خود 2 تا دونه خودنویس این پول زیاد شد، 2 تا خودنویس گرون شد. نه، یه ژنرال داره اقتصاد تو همه کشورها. این ژنراله ارزه که حالا بنا به توافقی که تو دنیا شده این ارزه عمدتاً دلاره. اول این گرون میشه، متناسب با اون پشتبندش طلا گرون میشه چون با دلار ارزش گذاری میشه، نقره، مس، کالاها ارزش گذاری میشن، گرون میشن. سریع تو کشور ما بازار خودرو ریاکشن نشون میده، بعد سریع میاد اثرش رو توی بازار چی میذاره؟ سهام داره میذاره. الان قدیم اینجوری نبود. قدیم میرفت تو بازار مسکن اثر میذاشت، بعد فروش شرکت‌ها گرون میشد، بعد میومد رو سهام. الان اینجوری نیست. الان سهام جلوتر از مسکن اثر میذاره. حالا چرا؟ چون ریسک سیستماتیک که به وجود میاد، افراد یه متغیری رو به نام نقشه‌بندی وزن زیادی بهش میدن. میگه آقا من پولمو یه جا میذارم نقشه‌بندی بشه، امروز بدم بفروشم. سهام نقشه‌بندی بالایی داره به نسبت مسکن. در نتیجه الان دلار گرون میشه، طلا گرون میشه، نقره گرون میشه، مس گرون میشه، خودرو گرون میشه، سهام گرون میشه، بعد در انتهای زنجیره مسکن گرون میشه و ترجیحاً مسکن کمترین اثر رو میبره چون نقشه‌بندیش کمه. بودجه سرمایه‌ای نمیاد سراغش، بودجه مصرفی میاد سراغش. ولی با یه لگ زمانی آثار اینا همه داخل خودشون لحاظ میشه و الان شما شاهد این هستی که قریب به 2-3 سال اخیر، مخصوصا 2 سال اخیر، بازار بورس داره اثر تورمی رو هی پوشش میده، مسکن نتونست که الان دیگه کم کم داره میتونه. حالا چرا؟ چون این وامیسته سایر بازارها میتونن، مردم استطاعت خرید ملک مصرفی رو پیدا میکنن. میگه خب یه ماشین داریم چینی 3 میلیارد تومان، یه ذره پس انداز کردیم مثلا طلا و نقره خریدیم 5 میلیارد تومان، پاشیم بریم یه ملک مصرفیمون رو بخریم. اینطوریه. پس تورم عدم تعادل و توازن در حجم نقدینگی و حجم کالاست و اگر میخوایم کنترلش بکنیم باید تولید رو توسعه بدیم. ما باید بچسبیم به این که تصمیمات درست پیرامون تولید بگیریم که خدا رو شکر در بودجه 1405 داره این تصمیمات درست دیده میشه و وزیر فعلی اقتصاد در دستور کارش گذاشته که آقا ما تصمیمات اقتصادی درست بگیریم، به تولید کمک بکنیم
و از اون طرف هم عواملی که باعث رشد نقدینگی میشه تا حدودی کنترل بکنیم. حالا ما توی یه دومینو گیر کردیم. دومینو چیه؟ شما قدیمی هم گفتن آن کس که دخلش بود 19 خرجش 20 باید به حالش گریست. این دخل 19 و خرج 20 در سطح کلانه. یعنی شما درآمد 19 تومنه، خرجت 20 تومنه. خرج 20 تومنی عمدتاً چیه؟ عمدتاً حقوق دستمزده. یعنی عمده خرجی که داری حقوق دستمزده، درآمدی که داری از محل یا نفت یا مالیاته. نفته به تبع تحریما کاهش پیدا کرده، مالیات وصولش سخت شده به تبع شرایط اقتصادی. در اینچه هر سال کسری بودجه شما داریم. اومدی چیکار کردی؟ گفتی خیلی خب ما کسری بودجه داریم، درآمدی که نتونستیم زیاد کنیم، بیایم اوراق منتشر بکنیم. اوراق که چاپ بکنیم ما پول قرض میگیریم، از سالهای آینده میاریم الان هزینه‌هامون رو بتونیم جبران کنیم. چاپ اوراق منجر به این شده که چیکار کنی؟ که تامین مالی بکنی، کسری بودجه رو جبران کنی، بتونی هزینه حقوق رو بدی. حالا چاپ اوراق داری میکنی، کسی نمیخره. چرا؟ چون تورم 50% شما میگه اوراق 25%، کسی نمیخره. ناچاری نرخ بهره اوراق رو افزایش بدی. با افزایش نرخ بهره اوراق و نرخ سپرده بانکی ناخودآگاه به افزایش حجم نقدینگی داری دامن میزنی. چون دوباره منی که میرم پول میذارم توی سپرده بانکی دارم 27% سود میگیرم، یا میدم به شما میگی 36% بهت میدم، شما 36% کجا میخوای بدی؟ دوباره باید پول چاپ بکنی بدی دیگه. ببین دوباره نقدینگی زیاد میشه. یه دومینو گیر کردی که هزینه، چون حقوق دستمزد نمیتونی کم کنی، درآمد به تبع تحریما نمیتونی زیاد بکنی، کسری بودجه فقط راه تامین مالیه. ناچارا تامین مالی از طریق فروش اوراق یا افزایش سپرده بانکی داری انجام میدی تا تامین مالی بخوای بکنی، افزایش نرخ منجر به افزایش نقدینگی میشه. ببین یه لوپ بدی ما گیر کردیم. حالا از این لوپ بد گیر کردیم میخوایم بیایم بیرون، باید چیکار کنیم؟ باید بچسبیم به تولید. این بودجه 405 نسبت بودجه سال پیش خیلی بهتره. چند تا ویژگی داره. یک، وابستگی فروش نفتش کمه، چون واقع بینی داره میبینه تو شرایط فعلی فروش نفت سخته. به فرض اینکه انجام بشه وصولش سخته. این یه حسنش. دو، وابستگی بحث مالیاتش خیلی زیاده که قطعا افراد تو سال 1405 مسائل مالیاتی جدی خواهند داشت. 3000 همت برآورد تقریبا مالیاتی که 1500 تاش برای شرکت‌ها، 1500 تاش اشخاصه و خیلی از کسانی که تا به امروز مالیات نمیدادند سال 405 برای عملکرد 404 مالیات خواهند داد. و یک کار عاقلانه برای افرادی هستش که در حال حاضر مشاور رسمی مالیاتی به قول قدیمی‌ها پر کمرشون داشته باشن. داشته باشن کنارشون که آقای مشاور مالیاتی ما عضو جامعه رسمی مشاور رسمی مالیاتی باشه، که آقا به ما راه و خط بده ما باید چیکار بکنیم مسائل مالیاتی. خب پس وابستگی نفت کم شده، مالیات زیاد شده، از اون طرف انتشار اوراق هم می‌خوایم کم انجام بدیم. دیگه مثل گذشته یه 700 همت بخوایم اوراق بفروشیم تامین مالی کنیم نیست. خیلی رو مالیات حساب باز کردیم. پس تا حدودی داریم نشون میدیم که از این بر نقدینگی رو نمیخوایم زیاد کنیم، از اون ورم داریم تصمیمات خوب برای صنایع تولید میگیریم. میگیم آقا تولید کننده دیگه با دلار 73 تومن نیاد بفروشه، بیاد دلارش رو تو بازار تالار دوم بفروشه که مثلا 10% پایینتر از دلار بازار آزاد. پس دیگه تولید تحت فشار نیست، صادرات توجیه پیدا میکنه، معافیت صادراتی داریم ایجاد میکنیم، پس تولید یه جونی میگیره، از این برم نقدینگی کنترل میشه، رشدش کندتر میشه. این تورمی که داری میبینی احتمالاً امسال میبینی، سال دیگه اگر نهایی بشود احتمالاً همینجا وایسه دیگه، ندوه بره جلوتر. ولی اگر ما مثل سال پیش دوباره میخواستیم یه بودجه بدیم که از محل تامین اوراق و افزایش نرخ سپرده بانکی اوراق و اینا بخوایم اینو جبران بکنیم، دوباره تورم تو این لوپ بدش افتاده بود، همینجا خورد افزایش پیدا میکنه. ما واقعا باید یه شرایط اصلاحات اقتصادی جدی رو تو دستور کارمون بذاریم. حاملای انرژی رو قیمت واقعی بذاریم، قیمت گذاری دستوری رو حذف بکنیم، چند نرخی بودن ارز رو حذف بکنیم، تولید رو افزایش بدیم و حجم نقدینگی رو به شدت کنترل کنیم. در خصوص اون ارز اولم که بانک‌ها این کارو میکنن، بزرگترین بانک ما بانک ملت دیگه، در حال حاضر 150% سپرده‌ای که داره وام داده. یعنی اگه 100 میلیون سپرده اون تو شده 150 میلیون وام داده. پس ببین کار بانک اینه که نقدینگی رو تو جامعه تسهیل ببخشه و گردش و چرخش بده. ما یه سری بانک داشتیم که اینا وام دادن، واما برنگشته. نقدینگی اومده، نقدینگی تولید انقدر انجام نشده.
اون یه مقدار کار خراب کرده. یه سری مؤسسه مالی اعتباری داشتیم مثلا اومدن وام دادن چاپ پول کردن اصلا مجاز نبودن تعطیل شدن. بعد سپرده‌گذار داشته، سپرده‌گذار اومده بانک مرکزی پولشو داده، چاپ پول کرده. اینا همه اثرات افزایش نقدینگی دیگه. بنابراین تورم اونم نرخ 50% اولین چیزی که آسیبش هستش اینه که مصرف کننده ناراضیه، چون دائم استطاعت خریدش کاهش پیدا میکنه. دومین چیزی که آسیب به شما میزنه این هستش که در واقع فاصله طبقاتی ایجاد میکنه. کسی که دارایی داره رو تورم سواره، کسی که دارایی نداره نمیتونه رو دارایی سوار باشه و این خیلی بده. یعنی تورم عامل اختلاف طبقاتی میشه در جامعه و هر چقدر این تورم افزایش پیدا کنه اختلاف طبقاتی رو بیشتر میکنه. طرف مثلا دارایی داره رو تورم وایستاده سوار هج تورم داره میشه، داره سایز پولش زیاد میشه، اون بنده خدایی که نداره چی کار میکنه؟ قدرت خریدش کاهش پیدا میکنه و این خیلی بده. آسیب بعدی که میزنه به تولید اصلا. چرا؟ تو تولید کردی الان مثلا یک کالای تولید کردی خودنویس، گفتی آقا ما 1000 تومان تولید کردیم، تورم شد 2000 تومان اصلا بفروشیم. شما همین الان مواد اولیه رو بخوای بخری بفروشی 2200 برات میفته. یعنی هر دفعه که بخوای بفروشی ضرر کردی. میشه داستان چی آقا سعید؟ یعنی شما هر دفعه که بفروشی ضرر کردی، چون دفعه بعدی بخوای بگیری گرونتر باید بخری و رسما سود حسابداری داری، سود اقتصادی نداری. یعنی شما نمیتونی اون حجم کالایی که تولید میکردی یا مراوده میکردی و دوباره بتونی ایجاد کنی. از طرفی این تورم با توجه به این آسیبایی که میزنه و جمعیت داره افزایش پیدا میکنه، کیک اقتصاد به اصطلاح سایز اقتصادی داره کوچیک میشه. یعنی رقابت شدیدتر میشه و سهم افراد از اقتصاد هی کوچیکتر و کوچیکتر میشه و هی فاصله طبقاتی بیشتر میشه. یعنی تعداد فاصله طبقاتی که زیاد میشه، تعداد کسایی که استطاعت هم ندارن هی زیاد میشه و تعداد کسایی که هی اوضاعشون خوبه هی داره کمتر میشه و شما تو این شرایط با 2-3 تا تصمیم اشتباه دولاتا میشی. یعنی در شرایطی که تورم 50% شما فقط کافیه 2-3 تا تصمیم اشتباه بگیری. بالعکسش هم صادقا، فقط کافیه 2-3 تا تصمیم خوب بگیری یهو بیفتی تو چرخه درست. ولی اگه 2-3 تا تصمیم اشتباه بگیری، به قول پدر بزرگم خدا رحمت کنه رفتگان رو، ساکش بسته میشه. دیگه چیزی برات نمیمونه. یعنی الان مثلا من صبحی که بچه‌ها مشاوره میدادم، میگفت استاد من میخوام یه خونه دارم بفروشم 1,300,000 در شهرستان، اطراف شهرستان هستم، به اونجا مسکن ملی هستش، بیام اطراف تهران بخرم. گفتم عزیز من شما ابتدا بیا اطراف تهران ببین میتونی بخری یا نه، بعد کیس مورد نظرت رو 10 تا ملک پیدا کن، بعد اونجا مشتری اومد دوباره بیا ببین اینا واقعا همین قیمت میفروشن، خریدتو تموم کن، فروش انجام بده جابجا. نه اینکه شما پاشی بری قیمتی که یه دناپلاس توربو هم بده میدن ملک بفروشی، بعد پولو بذاری جیبت، حالا بگی خب حالا ماه دیگه پا میشیم میریم تهران ببینیم چه خبره، پاشی بیای تهران برید ببینید که اینجا دیگه دناپلاس هم نمیدن که برگردی شهرستان، چه برسه به خونه. ببین یعنی افراد کافیه یه دونه تصمیم جابجایی ملک رو با یه لگ زمانی انجام بدن، تموم شد، دیگه نمیتونه خونه بخره، دیگه ماشین باید بره بخره. یعنی یهو از یه خونه 80 متری میاد توی ماشین 2 متری. کارم از گریه گذشته بهرهان میخندم، خیلی بدا. و این اتفاق میفته وقتی شما مثلا یه پروسه 15 ساله رو بررسی میکنی، میبینید تعداد مالکا کم شدن. چرا؟ آقایی بار سنگینی شده، یا مثلا یه ملک داشته یهو گرون شده، گفته حالا بذارید تنوعی بدیم، اینو بذاریم سپرده بانکی بگیریم، دیگه نمیتونه اونو بگیره چون سپرده بانکی کمتر از تورم داره میده. ما الان ببین چه گیری کردیم. ما اگه الان سپرده بانکی رو بیاریم بالای تورم یا میزان تورم، نوش نقدینگی زیاد میشه. اگه کمش بکنیم نمیتونیم منابع جذب کنیم، سرعت گردش پول تو اقتصاد زیاد میشه، دوره آثار تورمی زیاد میشه. ببین چه گیری کردیم. یه اصطلاحش اصلا مؤدبانه نیست. اصلا یه جور گیر کردیم نه راه بحثایی مثل اون تیغ جوجه دیگه میمونه. نم تو درش بیادم داری فرو کنی. واقعا بده، واقعا بده. حالا ما اگه بخوایم این شرایط درست کنیم به زیر 5 سال درست میشه. خبر خوب بهت بدم. حالا از کجا؟ منابع معدنی که در کشور ما هستش بی حد و اندازه غنی و ارزشمند.
یعنی ما یکی از منابعی که در حال حاضر داریم و نمیدانیم که داریم، گفت بیدلی در همه احوال خدا با بود، اون نمیدیدش از دور خدایا میکرد. ما واقعا نمیدونیم چقدر منابع معدنی غنی و ارزشمند داریم. یعنی بهت بگم ما به یک مشارکت خارجی ساده با واردات تکنولوژی دومین دارنده گاز دنیا هستیم. تکنولوژی وارد بشه، شناسایی معدن و ظرفیت‌ها داخل کشور بشه، کارخانه تأسیس بشه، تولید، صادرات. اصلا مواد بردار خام بردار بفروش. مثلا ماده زئولیت یه ماده بسیار ارزشمند ما تو کشور داریم. آقا زئولیت رو بیا معدنش شناسایی کن، کارخونه رو بیا تولید کن، اصلا خام بردار بفروش. وحشتناک تولید افزایش پیدا میکنه و دیگه به راحتی میتونی نقدینگی رو کنترل بکنی. فقط نکته‌ای که داره چیه؟ نکتهش اینه که پول ناشی از فروش تولیدات ناشی از منابع معدنی رو باید رینوستمنت کنی، نه که دوباره اونم برداری حقوق بدی بخوری بری. نه، باید سرمایه گذاری بکنی که دیگه این اتفاق برات نیفته. ما از طریق دریا تواناییشو داریم، هم جنوب کشور شمالی کشور، از طریق مواد معدنی، از طریق نفت، از طریق واردات تکنولوژی و سرمایه گذاری خارجی و ایجاد تولید داخل کشور. تکنولوژی بیاد رو AI کار کنیم، پنل برقی کار کنیم، پنل خورشیدی کار کنیم، صادرات برق داشته باشیم. ما درجه یک کویرای دنیا رو داریم. یعنی اصلا شما خیلی ساده برو تو کویر لود، فقط پنل خورشیدی نصب کن، همینجوری یه سیم بکش به کشور همسایه برق بفروش. یعنی کارهای خیلی ساده شما تولید رو میتونید زیاد بکنید. چرا؟ چون کشور پهناوره، کشور بزرگه، کشور غنیه و کشور انسانهای خیلی باسواد و باهوش داره. بنابراین درست کردن این به زیر 5 ساله و این شدنیه و امیدوارم که من و تو حداقل به سنمون قد بده. برای همین انقدر من ورزش میکنم که ایشالا این روزا رو ببینیم. آره انشالله. این از مقوله تورم که فکر کنم خیلی پاسخ جامع و کامل بدارم و توصیه که میتونم بهت بکنم این هستش که شما دائم باید سرمایه گذاری بکنید تو این شرایط. یعنی متاسفانه باید مصرف رو به تعویق بندازی و سرمایه گذاری بکنی که صبوری بکنی ببینی چی میشه. یه سری از سوالا پاسخ داده شد توی این مبحث. مثلا اولیش این بودش که خیلی پرسیده بودن با توجه به این شرایط تورمی که حالا 50% و بیشتر از 50% یه ذره هنوز راهی هست که آدم بتونه مثلا پولدار بشه، به اصطلاح بگن این انسان پولداریه که فرمودید حالا توی صحبت‌ها که باید تصمیمات درست بگیریم و یک سری سرمایه گذاری ها باید بکنیم یا اون ناترازی های بنیادی رو پیدا بکنیم، واگرایی های بنیادی. ببین محمد جان، شما تو این شرایط تورمی و بحث مالیات دولت داره مسیر درست رو بهت سوق میده. مثلا میگه آقا شما اگه طلا و نقره بخوای معامله کنی و ببین مالیات بدی، ولی اگه بری تو بورس معامله کنی مالیات ازت نمیگیرن. تمام کسانی که معامله فیزیکی طلا انجام میدن و دنبال سوداگری و سود کردن تو این راه هستن که حالا سوداگری کلمه درست نمیتونه باشه ولی خب متنی هستش که گفته میشه دیگه، جهت القای موضوع هستش، اینا همه مشمول مالیات میشه. یعنی مالیاتی که در واقع تورمیه. شما پس باید بیای تو بستر بازار سرمایه شفاف این کار انجام بدی. پس اگر شما میخوای موفق بشوی باید تو بستر قانون موفق بشی و از این استفاده کنه. شما تو کشورهای جهان اول تو توسعه یافته اونها هم مالیات میگیرن و یعنی اینجوری نیستش که مثلا شما یه سری صندوق طلا و نقره باشی بری بخری مثلا سود کنی کیف کنی، نه، صرف اینکه تو بورسه، نه، اونجا مالیات ازت میگیرن. ولی هنوز مالیات ما جدی نشده و این یکی از مسائلی هستش که منفعت هستش. هنوز معافیت‌های مالیاتی قابل توجهی رو برای خیلی از در واقع تولید کننده ها ما فراهم میکنیم، برای خیلی از تجارت ها کسب و کارها فراهم میکنیم. خب خودش میتونه خیلی موثر و مفید باشه و خود این عدم همخوانی تورم با بازارها، شما یک مرتبه میبینی یه چیز حباب میگیره یه چیز زیر ارزشه و باید بتونید جابجایی درست رو انجام بدید، تصمیم درست رو بگیرید. تو این شرایط اقتصادی خیلی مهمه تصمیم گیری، از دویدن مهمتره. یعنی دویدن در مسیر درست و تصمیم گیری موفقت میکنه، ولی دویدن صبح تا شب بی حاصل به جایی نمیرسونت. باید بتونی تصمیم درست بگیری و اصلا و ابدا نباید در یه بازار رو به رو خودت ببندی.
آقا مثلا نقره به درد نمیخوره، نمیدونم مس به درد نمیخوره، طلا به درد نمیخوره، سهام به درد نمیخوره، هر کجا خودتو محدود کنی بعداً باختی. 1 2 3 4 باختی. چرا؟ چون یهو نوبت به اون میرسه، قرعه به نام اون میفته و شما از اون بازار بی‌نصیب شدی. الان بورس امسال من فکر کنم تا آخر سال 200% بازدهی بده. هر کسی گفت بورس به درد نمیخوره، نمیدونم ریسک داره، فلان داره، بهمان داره، راحت امسال 200% بازدهی از دست. خب مثلا اینکه مخالفت میکنی با بازار بورس چه دستاوردی برات داشت؟ هیچ، به جز اینکه خودتو ضایع کنی هیچ دستاوردی نداشت. خب پس نباید این کارو بکنی. شما نباید بگی این به درد نمیخوره اون به درد نمیخوره. دنیاتو نباید محدود کنی، اتفاقا باید دنیاتو باز بذاری. طلا چیه، نقره چیه، مس چیه، زمین چیه، ساختمون چیه، خودرو چیه، بورس چیه. خب حالا همه رو بشناسیم، ارزش گذاری کنیم، کدوم ارزونه کدوم گرونه. چون تو شرایطی که نقدینگی داره رشد پیدا میکنه و تورم هست، نمیشه که یه بازار تعطیل بشه و حذف بشه. کل این پول روی این بازار سوار میشه، هر کالا اینجا هست گرون میشه، کاری به دلار نداره. اصلا دلار شما ورد اصلا کل این لوکیشن همه رو پاک کن. اصلا آقا ما همه دلار رو جمع کردیم، آتیش زدیم، تموم شد. مشکلت حل نمیشه که. مشکل نقدینگی، مشکل دلار نیست. دلار هم مثل کالا داره نشون میده نقدینگی رو. نقدینگی مشکله. پس شما همه بازارا رو بشناسی. من الان داشتم بچه‌ام گفتم شاخص شد 4.50. بازار این همه رشد کرد، سهم 100% رشد کرده، هنوز 1 میلیارد دلاره. بابا این سهم 12 میلیارد دلار بوده، الان دیگه کفش باید 6 میلیارد دلار باشه. خب ببین هنوزم مفته. و بورس یه ذاتی داره، ذاتش اینه که بهترین نقطه رو تو بدترین شرایط ریسک بهت میده. بهترین ورود بورس 2 مهر ماه بوده، دقیقا روزی که مکانیزم ماشه نهایی شده، که خیلی ها گفتن دیگه بورس رو ولش کنید. یعنی خیلی از کارشناسایی که کارشناس بورس نبودن دقیقا نقطه نظر اشتباه گفتن. و ما در شرایط بدترین حالت، یعنی اوج ریسک سیستماتیک، گفتم آقا جان 6 ماه دوم بازار بورس شاهکاره، باور کنید. چرا؟ چون میدیدم که 6 ماه اول ریسک زیاده، فقط باید دوام بیاری. شما تو 6 ماه اول عرایض بنده رو بری دقت بکنی، گوش بدی در 6 ماه گذشته، بهت گفتم آقا شما فقط صبور باش، دوام بیار تو 6 ماه اول. برای همین وزن رزرو رو زیاد کن. تو 6 ماه دوم برو رو سهام. چرا؟ چون که این واگرای بنیادی رو میدیدم که آقا تورمه هست، نقدینگی هست، سهام هی تحت فشار داره میره پایین. و این کار من 14 سال انجام میدم. 1 سال 2 سال نیست که بگم تجربه مثلا کمه. یه سری از بچه‌ها خب بی تجربه، تازه وارد بازار مالی شدن، تازه مثلا دارم اینم مثلا سهام چیه، صورت مالی خودشو بذاره جلوش نمیتونه بخونه. من مثلا راجع به بورس اظهار نظر می‌کنم. دیگه تلخی عمر بشر حاصل بی تجربگی است. آدم تو بازاری که تخصص نداره نباید اظهار نظر کنه. و من متاسفانه یه سری اقتصاددانا رو می‌بینم، آدمای باسوادی ان، ولی راجع به بورس همش اظهار نظرهای اشتباه میکنن. چون اقتصاد چه ربطی به بورس داره؟ اقتصاد شما راجع به کل بورس میتونید صحبت کنید، راجع به تک تک شرکت‌ها مثلا سیاست تقسیم سود چه ربطی به اقتصاددان داره؟ اصلا نمیتونه اینو بفهمه، نمیتونه درک بکنه که آقا بازار بورس ما نقشه‌بندی مهمه، بازگشت سرمایه مهمه، پی بی پایین مهمه. مثلا میگه آقا تقسیم سود شرکت‌ها اشتباهه، بالاست، اینا باید کم باشه بمونه تو شرکت. اصلا نمیفهمه بورس چیه. میدونی؟ اقتصاددان اقتصاد خوب میفهمه، بورس رو نمیفهمه، ولی انگار که مجبورش کردن حتما اظهار نظر کنه. من نمیدونم چه کاریه. این بده که شما در خصوص چیزی که نمیفهمی اظهار نظر میکنه. حالا دیگه یکی از مزیتاش هم همینه دیگه، اگه کار میخواد داره میکنه. بسیار عالی. سوال بعدی این هستش که حالا میگن که من حقوقم کمه و از اون طرف کار آزاد هم میکنم در کنار کاری که مثلا کارمندی و اینها، چون پول خودمون داره هر روز ارزشش کمتر میشه، دوستان ببینن که با پول دقیقاً چی کار کنن، بانک بذارن، سهام بخرن. الان خیلی این سوال هنوز زیاده و کم کم دیگه همه دارن آگاه میشن باید چی کار بکنن، ولی باز خیلی این سوال زیاده که طلا بخرن، نقره باید بخرن، دلار بخرن یا اصلا بذارن بانک.
محمد جان ببین، در حال حاضر یه چیزی که خیلی مهمه تو این شرایط حفظ آرامش. برای اینکه شما آرامشت حفظ بشه باید استراتژی داشته باشی. استراتژی یعنی چی؟ یعنی 1% از درآمدتو بیاری بکنی توی ریزرو ها، دارایی‌های امن، 1% از داراییاتو ببری توی دارایی‌های پرپتانسیل. از نظر بنده استراتژی 50% طلا، نقره، مس بسیار عالیه. گواهی سپرده کاتود مس بر بورس کالا خریدش راحته، نقره گواهی سپردهش راحته، گواهی سپرده شمش و سکه هم راحته، صندوق نقره و طلا هم که داریم توی بورس. 50% دیگه هم باشه سهام. چرا؟ چون سهام خیلی هنوز هم ارزونه. این یه استراتژی بسیار سودآوریه. ببین این استراتژی معاملاتی رو ما به بچه‌ها توصیه میکنیم، به همه عزیزان توصیه میکنیم. حالا بیا این استراتژی رو تو شرایط مختلف بسنجیم. شما فرض بکن که بدترین اتفاق رخ داده، ریسک سیستماتیک انقدر زیاد شده که سهام صفر شده. یعنی فرض کن که شما 100 میلیون تومان پول داری، 50 میلیون رفتی طلا و نقره خریدی، 50 میلیون هم سهام سود نقدی محور منطبق با فایز خریدی. یعنی سود نقدی محوری که بازگشت سهام زیر 3 ساله که رسما 100 سال پولتو برداشتی، یه همچین سهام خوبی خریدی. خیلی خوب. حالت اول، ریسک اینقدر زیاد میشه که سهام شما صفر میشه. خب من این سوال دارم، اگر سهام شما صفر بشه تو این حالت طلا و نقره به تبع رشد دلار چند برابر میخواد بشه؟ 5 برابر، 6 برابر میخواد رشد بکنه. یعنی حداقل این 6 برابر رشد میکنه. 6 5 تا میشه 300 تا. سبد 100 میلیونی شما 50 میلیون سهام شده صفر، 50 میلیون طلا و نقره دیو شده 300 میلیون. یعنی شما بازدهی چی گرفتی؟ 3 برابری یا 200% گرفتی. یعنی تو بدترین شرایط که سهام شما صفر بشه طبق این استراتژی 200% بازدهی گرفتی، که تو شرایط تورم 50% شما به این راحتی 200% بازدهی رو کل سبد نمیتونی بگیری. چون خیلی حرفه‌ای باشی شما رو سهام 150% بازدهی میگیری، خود تورم هم که مثلا رو طلا و نقره و بازار جهانیش مثلا بهت 70-80% بازدهی بده، که رو هم دیگه اگه میانگین بگیری میشه مثلا 120%. یعنی شما با استراتژی نصف سهام نصف طلا و نقره و مس، اگر بدترین اتفاق بیفته که سهام صفر بشه، بازدهی از حالتی که سهام صفر نمیشه بازدهی بالاتره. در حالتی رو فرض کن که تمام ریسکای سیستماتیک برچیده شده از بین رفت، اصلا سهام بهترین بازار سرمایه گذاری و دیگه طلا و نقره و دلار و اینا اصلا هیچ به درد نمیخوره. ماکسیموم اصلاحی که اینا بخوام بدن 20%. یعنی پول تو طلا و نقره شده 40 میلیون تومان، تو این حالت سهامت حداقل 200 میلیون به بالاست، سبدت بالای 240 میلیون تومانه. یعنی چی؟ یعنی یه بازه بالای 140% کسب کردی. پس این هم میشه چی؟ اوج خوشبینی. باز بازه خیلی خوبیه. در حالتی که نه خوشبینی افراطی داری نه ریسک افراطی داری، شما بازدهیت اگه سهام خوب بتونی بخری که بالای 2 برابر تورم 50%، شما 100% باید سود بگیری. شما 100% بازدهی بگیری، اونم مثلا 60-70% بده، قشنگ راحت میانگین معدلت 80-85% بازدهی کسب کردی. در حالتی که نه جنگ میشه، نه ریسک نظامی میشه، نه خیلی هم خوشبینی افراطی بشه. بازی خیلی خوبی بوده دیگه، حسابی کیف میکنی و لذت میبری. حالا خوبی این استراتژی چیه؟ شما آرامش داری، اصلا برات مهم نیستش که چی میشه، چون در کنترلت هم نیست چی میشه. درنچه اصلا نیاز نیست شما بشینی ببینی که مثلا اخبار چی میگه که آقا جنگ میشه یا نمیشه، یا ریسک زیاد میشه یا نمیشه. هر چی میخواد بشه. شما طبق این استراتژی اصلا نباید برات مهم باشه چی میشه، فقط باید تمرکزت رو بذاری روی سهامت، چون طلا و نقره و مس کار خودش رو داره میکنه. در بهترین حالت در 15% اسلام میده، نه 20% اسلام میده که با گذر زمان تو بازار جهانی رشد میکنه. در بدترین حالت که اصلا خودش منفجر میشه. پس چرا حالا منفجر میشه؟ چون وقتی سهام صفر بشه تمام پول سهام یه سرریز میشه رو ارز و دارایی‌های امن. پس تو حالت عادی شما تنها چیزی که دغدغت باید باشه یه عملکرد بازاری خوب سهام باید باشه. شما عملکرد خوب بازاری سهام و فقط با گزارشات مالی میتونی به دست بیاری و تحلیل بنیادی.
تمام تمرکزتو بذار رو اون 50% سبدت که بازی خوب بگیری. بس سلام نامتم. هیچ خبری هم نگاه نکن، هیچی هم برات مهم نباشه. ببین با چه آرامشی میتونی زندگی کنی. حالا 100 میلیون داری، 1 میلیارد داری، 100 میلیارد داری، این استراتژی رو باید رعایت کنی. حالا الان میبینی بورس بهتره، مثلا ریسک بریوار طلا نمیخونه، 10% طلا نقره‌تو بریز تو بورس. بازار رشد کرده، حباب گرفته، از اون ور 20% سهامتو دوباره بیار رو طلا. یعنی مثلا 10% از این کم کنی، میشی 60% سهام، 40% طلا. میری جلوتر میبینی 60% سهام خیلی زیاد شد، بیاد سهامتو بکن 40%، ریزرواتو بکن 60%. مثلا یه بازی این چنینی با این بازی بکن در حد 10%، 15%، بسه، نه بیشتر. ولی دیگه اینو صفر نکن بریز تو این، اینو صفر کن بریز تو این. من اعتقادم این بود که ما بایستی 6 ماهه اول روی طلا باشیم، 6 ماه دوم کامل رو سهام باشیم. و این اعتقادی که داشتم بازدهیش هم بیشتر بود. اگر کسی تو 6 ماه اول رو طلا بوده و بعدش رفته روی سهام، بازدهی بالاتر گرفته. اما میدونی کجا باعث شد که این استراتژی رو من نخوام عملیاتش رو توصیه بکنم؟ زمانی که ما وارد 6 ماه دوم شدیم بعد از ریسک نظامی، قیمت دلار کنترل شده بود و ارزش دلار با قیمتش نمیخوند. چون از نظر بنده ما سورپرایز شدیم و انتظار این اتفاق ناراحت کننده رو نداشتیم، قیمت کنترل شد، نذاش این استراتژی عمل بشه. و این استراتژی برای افراد فوق حرفه‌ایه و جیگرش هم داره دیگه. یعنی هم تسلط به کار داره، هم جیگرشو داره. ولی نشد اینجوری بشه. یعنی احساس میکنم اقتصاد یه همچین فرصتی رو نمیده. حالا چرا نمیده؟ چون جفتشون بازارهای نقشه‌بندی بالا هستن و رسما طلا و نقره تو بورس میتونی معامله کنی. نذاش این اتفاق بیفته. مثلا یه ماهه که الان افراد یه ذره طلا کم کردن، بورسشون رو زیاد کردن. توی آبان و مهر این کار رو خیلی انجام ندادن، چون مهر ماه طلا ارزون بود. پس این استراتژی خوبیه برای سرمایه گذاری و کالای مصرفی در اولویت خرید باشه. شما اگه چیز نیاز داری باید بخری، چون بعدا گرونتر میشه و اتفاقا کالای مصرفی رو سریع باید بخرید، چون ممکنه بنا به شرایطی که وجود داره اتفاقا گرونتر از دلار و طلا باشه. یعنی شما یهو ببینید یک کالا از دلار گرونتر دویده. مثلا یه ما تصمیم میگیریم که آقا منابع ارزی نداریم به موبایل اختصاص بدیم، آیفون مثلا 15 می‌خواستیم چیکار، 18 می‌خوایم چیکار، یهو مثلا موبایل دوید گرونتر از دلار. مثلا میگیم آقا ما منابع ارزی جهت ماشینای لوکس نداریم، ولی مثلا ماشین لوکس نداشته باشیم چه اتفاقی میفته؟ جلوی واردات خودروی مثلا لوکس گرفته بشه، یهو می‌بینیم منفجر میشه. یعنی این کالای اساسی و مصرفی باید تامین بشه و احتمال اینکه ما بخوایم جلوی واردات کالای لوکس رو بگیریم زیاده، چون الان تو بودجه تصمیم گرفتیم رو کالاهای مورد نیازمون هم دیگه سوبسید ندیم دیگه. پس منطقیه رو کالای لوکس قطعا نباید بدیم، میدونی؟ و دیگه لوکسگرایی واقعا نباید اتفاق بیفته مگر کسی طبقه لوکسگرایی هستش و ریاضت کشیدن و سختی کشیدن و قناعت کردن و ساده زیستی و اینها همه باید در دستور کار باشه. ولی ایشالا که هرچی زودتر شرایط اقتصادی به گونه‌ای بده که تورم روند نزولی داشته باشه و تگ‌نرخی بشه، چون بالاخره هر کسی هم که از پس این تورم برمیاد نمیتونه آرامش خاطر داشته باشه، لذت ببره. چون بالاخره من حالا هرچی بگم استراتژی داشته باش، آرامش داشته باش، آموزش ببین، فلان کن بهمان کن، وقتی زندگی قشنگه همه با هم لذت ببرن. میدونی مثلا نمیتونی که مثلا شما بگی که خیلی خب من 1 میلیارد میگردم 2.5 میلیارد تومان پاشیم بریم خونمون رو بخریم. خب حالا مثلا شما تونستی جون خودتو نجات بدی من که مصرفی تو بخری، کما که خیلی از بچه‌ها امسال خونه دار شدن، ولی خب آدم دلش میسوزه. خود یه نفری که این آموزشو ندیده چی؟ آیا همه باید مثلا آموزش اقتصاد واقعا ببینن؟ یعنی شما میخوای توی یه لوکیشن زندگی بکنی حتما باید دانش اقتصادی داشته باشی؟ چرا باید حتما اینجوری باشه؟ خب خوب نیست دیگه. طرف رشتهش مثلا فرض کن متخصص بیهوشیه، ولی اینم الان باید دانش اقتصاد داشته باشه. الان ما جراحا اومدن دوره آموزشیمون، پزشکا پاشدن اومدن، روانشناسا اومدن، پرستارا اومدن، ساختمونسازا تشریف آوردن، وکلا تشریف آوردن. ببین یعنی افرادی که تخصص در کارهای حرفه‌ای دارن
به این مهم رسیدن که آموزش مسائل مالی حائز اهمیته. چرا؟ واقعا مهمه دیگه، چون بدیهیه دیگه، باید برای مهم باشه. ما دکتر داریم که ماهی 300 میلیون درآمدش اوضاعش خیلی خرابه چون نمیدونه خیلی چیزا رو باید چیکار کنه. خب این بنده خدا الان مجبوره واقعا دانش مالی داشته باشه، وگرنه نمیتونه راحت زندگی کنه. یعنی اصلا این شکلی شده که مثلا ما در گذشته میگفتیم آقا طرف کار کردن با کامپیوتر بلد باشه، زبان انگلیسیش خوب باشه، مثلا آدم باسوادیه. بعد اومدیم گفتیم آقا تغییر کرده، شما باید قائم به یادگیری باشی، قائم به هوش مصنوعی باشی، بروز باشی، این حرفا. الان اینه که آقا هر کسی میخواد زندگی کنه دانش مالی باید داشته باشه، اصلا شم مالیش باید قوی باشه دیگه. ارزش گذاری سهام و کارخونه ها و سهام ارزش، حالا بورس یه حس داره 750 تا نماد، این بازار همیشه توش یه چیز ارزون هست. خیلی جالبه محمد جان. الان دیدی 3 تا مثلا نمادهای بچه‌ها مثلا توصیه کردم، گفتم اینا بچه‌ها پی بایش ارزونه. ببین الان این همه بازار رشد کرده، هنوز اون 3 تا نماد مثلا 100% بازاری میده تا سال دیگه، کف بازاریش. دوره هفته دیگه یا یه هفته حق تقدم میاد دوره فرصت. اصلا همیشه تو این بازار بورس فرصت خیلی جالبه. یعنی یه بازاریه که همیشه برای کسی که از اقتصاد جا مونده میتونه براش فرصت خوبی باشه. اینه که دیگه ناچارن همینه دیگه، افراد باید سواد و دانش مالیشون رو زیاد بکنن و بتونن تصمیمات خوب بگیرن. دیگه کارش هم نمیشه. و این یه رکن مهم زندگی کردن اینجاست. هیچ کارش هم نمیشه تا ایشالا بهتر بشه دیگه. تا واقعا کسایی که دوست دارن ثروت بیشتر داشته باشن اونا دنبال مسائل مالی باشن. طرف مثلا دوست داره بازنشستگی زودهنگام پیدا کنه، درآمد غیر فعال داشته باشه، سود سهام بگیره، اون بیاد مثلا آموزش اقتصاد و مالی ببینه، میخواد یه کار متفاوت بکنه. ولی شما به عنوان کسی که تخصصته و دوست داری 35 سال کار بکنی، چرا بعد اصلا بازنشستگی زودهنگام باید بلد باشی؟ اصلا شما دوست داری کار بکنی 35 سال دیگه. اون کسی که واقعا یه درآمد سود سهامی میخواد، نمیخواد کار بکنه، 3 ساله میخواد پولشو برداره که 1 ساله اتفاق میفته، زودتر میخواد بازنشست بشه بره مثلا دور دنیا رو بگن، اون میاد آموزش مالی. نه اینکه افراد بر حسب ناچاری و شرایط اقتصادی بخوان حتما مسائل مالی رو اشراف داشته باشه. بعد دیگه آخه هم که نمیتونن که. طرف شرایطی هستش که مستعصل بنده خدا. اصلا شرایط روحی و ذهنی و روانی شرایط خوبی نیست و اینه که مجبوره دیگه باید شرایطش رو روحی روانی خوب بکنه و بتونه این کار بکنه. و ما هر کاری که دستمون میاد واقعا برای بچه‌ها انجام میدیم. اون روز به یکی از بچه‌ها گفتم پاشو برو خونه‌تو مرتب کن. گفت آخه با خونه من چیکار داری؟ گفتم به خاطر اینکه تو ذهنت خیلی شلخته بلخته است، باید داری مرتب کنی، این فضا رو درست کنی، یه ذره ذهن درست بشه، بتونیم با هم دیگه کار بکنیم. تو با این ذهن شلخته به جایی نمیرسی. یعنی ببین ما ناچاریم واقعا به همه چیه بچه‌ها کار داشته باشیم. اون روز به یکی از عزیزا گفتم آقا بشین ناراحتیاتو بنویس، پاره کن، بسوزون، بریز بره. با این ناراحتی که هی همراه خودت داری بهش فکر می‌کنی تو به جایی نمیرسی. هرچی من تحلیل می‌فرستم هی میگه مثلا کدوم فرصت‌ها بهتره. من میگم آقا ما توصیه نمی‌کنیم، آموزش میدیم، دارم میگم آقا اینا نسبت‌های برتر دارن، نمیشنوی انگار. چرا؟ چون ذهنت شلوغه، چون ناراحتی، چون افسردگی گرفتی، چون خشم داری، چون کینه به دلت گرفتی. همه اینا رو باید درست بکنی. میدونی افراد واقعا باید رو روانشناسیشون کار بشه تا به مرحله‌ای برسن بتونن تصمیم درست بگیرن. چون موفقیت تو بازار مالی تصمیم درست و ثبت کردنه، نه کار کردن. شما باید بتونی تصمیم درست بگیری، هیچ کاری نکنی، بردی. و اینه که ما هم به ناچار با همه شرایط بچه‌ها خودمون رو داریم کنار میایم و کمکشون واقعا میکنیم. تو بدترین شرایط خودت بودی، یکی از ستونهای شرکت هستی و یکی از کسایی هستی که واقعا نقش قابل توجه داریم و بچه‌ها دیدن دیگه تو همه شرایط ما کنارشون بودیم و هستیم و خواهیم بود و ایشالله که همیشه بهترینا رخ بده و اتفاقای خوب بیفته. انشالله. دست شما درد نکنه. قربونت داداش، من همه سوالا رو پاسخ دادم. یه بخشش میمونه ایشالله جلسه بعدی. ایشالله ما بقیه سوالات شما نازنینان رو در ویدیوی بعدی تکمیل میکنیم. یه مقدار من از چارچوب سوالات محمد عزیزم خواهش کردم ولی مسائل بسیار مهمی رو خدمت شما عرض کردم. ولی مسائل مالی که دوست دارید رو برای ما کامنت بکنید، ما در خصوص اون
در خدمت شما هستیم. هر سوالی مشکلی باشه خدمت شما خواهیم بود. با ما هیچ سوالی بی پاسخ نمیمونه. عزیز دلمید، همیشه خوشحال باشید، توانا باشید، دانا باشید، موفق باشید و خوشحال. عزیزمید.